سلام، خیلی خوش اومدین به کانال نیوژن. من الهه شمس‌الدینی، غوطه‌ور در دنیای آموزش و پرورش اینجا هستم تا دسته‌ای از اطلاعات رو با شما به اشتراک بذارم. داخل این ویدیو با من همراه بشین تا یکی از روش‌های ارزیابی عملکرد دانش آموزا در سیستم‌های آموزشی دنیا رو با هم بررسی کنیم. قبل از هر چیزی با عضو شدن داخل این کانال به من انرژی بدین. زنگوله رو حتما فعال کنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید با خبر بشین. در نهایت نظرات خودتون رو برام بنویسین و اگر پیشنهادی در رابطه با ویدیوهای آینده دارین داخل نظرات با ما در میون بذارین. اگه بخوایم در مورد آزمون‌های بین‌المللی و رقابت‌های بین مدرسه‌ای در جهان صحبت کنیم، باید بگیم که نظرهای متفاوتی در مورد این شیوه ارزیابی وجود داره. عده‌ای از صاحب نظرهای حوزه آموزش برگزاری آزمون‌های همگانی رو راهکار مناسبی برای افزایش کیفیت آموزش می‌دونن. از طرف این روش سالهاست با مخالفت شدید تعدادی از محققان حوزه آموزش روبرو شده. بیاین اول یه نگاهی بندازیم به صحبت‌های مخالفان این سبک از ارزیابی دانش آموز. پژوهشگر آموزشی و روانشناس آمریکایی پیتر گری در بخشی از کتاب یادگیری آزاد بیان می‌کنه سیستم نمره‌دهی و رتبه‌بندی ما برای انگیزه دادن به دانش آموزا به نظر میرسه تقریباً به طور کامل برای ترویج بدبینی و تقلب طراحی شده. دانش آموزا همواره در مورد ارزش نمرات بالا حرف میشنون و موفقیت به جای اینکه ناشی از دستاوردهای خوشنود کننده واقعی خود دانش آموزا باشه، در گروی قضاوت دیگرانه. باید بدونید این افراد برای همیشه دانش آموز باقی میمونن و به جای دستاورد واقعی علاقه دارن دیگران رو تحت تاثیر قرار بدن. اینا کسایی هستن که ممکنه به تقلب کردن در علوم، تجارت، سیاست یا هر شغل دیگه‌ای که انتخاب میکنن ادامه بدن تا صرفاً دستاوردهای مورد تحسینی رو کسب بکنن. الفی کوهن، یکی دیگه از محققای برجسته آمریکایی که در بررسی سیستم‌های آموزشی مقالات بین‌المللی و کتاب‌های زیادی رو ارائه داده، داخل یکی از مقالات خودش در مورد رقابت‌ها میگه ارزش‌گذاری بیش از حد بر روی سختگیری در برگزاری آزمون‌ها یعنی ارزش‌گذاری برای سیستمی که همیشه میخواد از شکست خوردن عده‌ای دانش آموز اطمینان حاصل کنه. این آزمون‌ها بیشتر در خدمت زیبا جلوه دادن آموزش وحشتناک هستند و به عنوان یک قاعده فقط دو چیز رو میتونن بسنجن. اول اینکه چقدر از زمان یادگیری معنادار در مدارس صرف آمادگی دانش آموزا برای شرکت در آزمون‌ها شده و دوم اینکه اندازه خانه هر یک از دانش آموزا چقدره. نتایج آزمون‌های مدارس اعداد و ارقامی کاملاً بی‌معنی به شمار میرن که میتونیم بگیم تا حد زیادی تابع وضعیت اجتماعی و اقتصادی هر یک از دانش آموزا هستند. توی سال 2000 میزان رقابت سیستم‌های آموزشی شدیدتر میشه. داخل این سال آزمون بین‌المللی طراحی شد که تنش‌های آموزشی رو از مرز کشورها خارج و به یه رقابت جهانی تبدیل کرد. آزمون‌های PISA و PIRLS نمونه‌هایی از این آزمون‌های بین‌المللی هستند. PISA یا همون برنامه ارزیابی بین‌المللی دانش آموزی در واقع از فعالیت‌های سازمانی به اسم OECDه. OECD یه سازمان تحقیقاتیه که به درخواست دولت‌ها تحقیقاتی رو به صورت آماری همراه با تحلیل داده توی زمینه‌هایی مثل تغییرات اقتصادی، زیست محیطی و اجتماعی انجام میده و بررسی‌های خودش رو در قالب گزارش‌های کامل در اختیار کشور درخواست کننده قرار میده و به مقایسه نتایج تحقیقات کشورها میپردازه. این سازمان توی سال 2000 برای تعیین سطح دانش آموزای هر کشور در درس‌های ریاضی، علوم و خواندن شروع به طراحی آزمون 4 گزینه‌ای به اسم PISA میکنه. سال 2000 32 کشور، سال 2012 65 کشور و در سال 2022 81 کشور متقاضی شرکت داخل این آزمون شدند.
PISA هر 3 سال یک بار برای دانش آموزای گروه سنی 15 سال برگزار میشه و 1 سال بعد از برگزاری هر آزمون نتایج عملکرد دانش آموزا در قالب گزارش‌هایی ارائه میشه. در طی سالهای برگزاری آزمون PISA، مقالات، سخنرانی‌ها، کتاب‌ها و نشریات مختلفی به تحلیل و بررسی نتایج این آزمون پرداختند و این خودش بیانگر اهمیت و تأثیر زیاد نتایج آزمون PISA روی سیاستگذاری آموزشی کشورهاست.